سلام. سلام. سلام عدوي. شنو؟ مامتي. تا آشنایی که دوری خبرتش مشکلی دیگه چه؟ چی؟ سیمین جریان مثلا دوش تا که من نومه خب دوش تا نومه رسولن صوت حسابه خب من خیلی اونه بچنم کنم که مادر با حرفی که دوش آقا رو لازه خب خیلی نگرانه اصلا نمیشه برام من هر چی زنگ زدم گوشش خاموشه گوشش اصلا جواب نیست گوشش خاموشه یه شماره هم بیشترش نارم نه خانم میگم قانون در ایران خود همین که رودا خود دنیا خود یه مثلا یه مردی 5 تا سینه و سونه تره تیال زنده کنه و برام سوشه طوری میشه سوشه زندگی من از خراب نون نون فکشنی که مثلا برام مثلا فکشنی که برام طوری منم با جواب نرسم مثلا خب شو زنگ زد خب سوریان با مدرک و با همه چی من گوشی با ایجاد کنم گوش نقد خیلی خوبه مادر بزرگ کنه؟ ها داشتون؟ یا دنبالتون نگرده؟ یا با مادر بزرگ گوین کنه؟ یا دنبالتون نگرده؟ یا مادر بزرگ دنبالتون نگرده؟ دونه چی شده؟ خب برای دستری گوته بشو Sonraki kez ki
یا برش من همون دست Guarda giura. رسول بر Da culo. خواهد Guarda sono un cucito. رسول خب از ما نرسان خواه زندگیمون رو خراب کنه تو گوشیشه خب او هم بده معریف Marco. There's nothing. No, mamma. Ben just come. It's a lion. Ah. It's a damn نه دارم نه با بیدرش Mama, the height. Mama, I need it. اکیه گرفت Mama, the little. That's what happened. کسی آشغاله همه میدم چون در هم آشغالی نباش گل همو من کنش در دادم گل همو سکوی حواست بیاد یه چی نرم دست حواست بوی
کزینه برامی؟ چه؟ تو کزینه برامی؟ با تو طلبکاری. تو طلبی دارم. من با اون در بدری نه جا دارم نه تو دارم نه زندگی دارم نه چی دارم. بیل کردم نه خرجی به میده نه متنیسه خونه زندگی. یه خونه زندگی که تو داری حرفش زنی اصلا ربطی برام ناره. خونه بالای ربط برام داره. بعدش هم تا حالا کور زندگی که حالا هم برای همونجا زندگی کن. برام چند روز هر چی زنگ زدم گوشیش خاموشه. برای هر کاری دونی خود برام بکنیم. بعد اصلا نه کاری ندارم نه برام. حالا یکی بخوای بری زندگی کنه نه هم. بابا گفت گل خبرم کارگری. خب من خواهم کارگری. و من کیف و یانو پتو و لباس همه چی برداشت که خواهم کارگری. بابا چند ماه گفتی خبرم کارگری. خب ما چه؟ نه خرجی نه جا نه اصلا به کور معلوم که تو راست بگی. به کور معلوم که نقشه خود نسترن نبود. چه نقشه ای زرا؟ نقشه‌ای که الان شاید تو به نسترن شاید تو بلاست برام برده بگی گوشیش خاموشه. به کور معلوم. خط چه عوض کرده کلا. بود خط چه عوض کرده؟ یعنی تلا شما رو خط چه دویا؟ برای درو سیکی ده بکن. بعدش هم تو کو مدرکت بگی. شناسنامه بیا. شناسنامه ما بیا. کیفون کورو نه پاتو. تو گوله زدی؟ گوله نه خرجی به ماده نه جا نه زندگی نه این. گوله زدی؟ چه گوله زدی؟ تو گوله زدی؟ ما چه گوله زدی؟ بفرمایید شناسنامه ما. تزینشی. یه شناسنامه ما. یه هم اسم بچیار اسم یه تاریخش یه اسم ما یه هم اسم بچیار. خب تزینش ما چنشون سکو ما چنشون تو گوله زدی؟ چه گوله زدی؟ چون تو گوله زدی؟ تو زنده سیت فرام که سل سرباز ما کسل زنده ایم کسل اینام من خون دارم کاری کنم خون دارم زحمتی کشم خون دارم خیاطی کنم برام هنر مردم کلفتی کنم قولی دارم میبافم من همین کاری کردم هر کاری که کردم من ربطی نداره هر چی احساس دستر خط نستنه شناسنامه هم زیر سرمنه؟ هر چی هزار سر کنه موبایل طلب کارم تو طلب کاری چطور من طلب تو کاری چی کردی استرمو تو میره من گوله ما تو طلب کاری برای تاریخ عقد تصحیح که بعد حرف بزن برای تاریخ عقد تصحیح کن من چه عقد کردی من 1 سالی که ازدواج کردم جلوتر از ازدواج کردم تا حالا کول بی تو تا حالا کوری بیدی من همین دیدم خب من سر زنده نه تو چطور میدی چند سال اصلا دیگه که بومزی نیسته حلایگی مثلا درسته؟ مثلا چند سالی نیم فقط گاهی وقتایی مثلا موزه برام میگی با فامیل مونه الان یو حقه نستاره برام گوشش خاموشه یه داره نقش بازی کنه هیچ ربطی هم نداره ایره هم که بخیر ایره اومدی چه الان زنگش بزنم هر چی زنگ بزنم گوشش خاموشه آقا تا گوشی میکورنه من هر چی زنگ برام میزنم گوشش خاموشه یه چند ماه زنگش میزنم اگه من سر کارو من چند ماه تو خود دوشگی چند روز پیش رو سر کار حالا اگه چند ماه هر دقیقه یه حرف میزنیم خود نفرم من چه گفتم بگم چند ماه پیش می چند وقت پیش نگم چند وقت پیش می تماسا نه تو گوله زیری مباطه زندگی که و من هم فکرم سر کاره نه خرجی نه زندگی نه این نه پیل دویدور نه پیل هو نه پیلیو دستگاه مشترک مورد نظر خاموش میباشد من هر چی زنگ بزنم برام چند روزه که گوشش خاموشه خب من زنگ دارم خاموشه خب الان چه داره؟ زنه برام برای شکایتش کنه چند روز زنگ میزنی؟ من خیلی وقت پیش حالا زنگش زدم گوشش خاموشه برای خود بجورش ربطی منار الان میره تیمسش برام میرین اون تیمو اون شیرینی که میرسه این زندگی چیه؟ اون زندگی مال خونه وقتی خرجی به اون زندگی مال منه نه نگذار اگه نزلیشن نمونی یار بشم بیرون چطور تو حق داری زندگی داری چی داری من حق نارم؟ تلافی همه خوبی نه تو دیگه چه خوبی تو رو کرد خوبی دیگه یاد قوا سردش همه جا خوبی یاد یاد همه جا رو بعد راستی بشه شماره بود کی کنه گوش داری گوشی منو بیارم گوشی منو بیارم ها بیا تو باید بگوی کوره نه ایشا حد داده خیلی فهمیده رفته ما خیلی بدونی پس حق نورین حتی یک کلام هم حرف بزنی که میخوام زنگش بزنم زنگ بزن برام گوشیش خاموشه یه شماره برام که گوشیش خاموشه حق نوری حرفی بزنی حرفی زی خود میزنم
چه خبر؟ بابا من الان هیچ که تمنی ولی خواهم زهرا بگم که تو زینه داری. میخوام برش بگم خیلی وقت پیش باید بگم ارث ما بده ارث ما نده حالا خواهم به زهرا بگم که زینه داری. اون موقع خود تو مجبوری بود اونم نبدین ارث ما نبدین. تو سی چه خود؟ تو خود سی چه هستم اشنیگی؟ چه ترسی اشنیگی؟ اصلا تو خود کوکی شکل اصلا زهرا نخی آزمه اخه با کوکی زندگی کنی بعد از چی با ورسی کنی چی رای خو ارث من ایدی؟ اگه زیرش با خدا ما زهرا همش نیدم تو فقط ارث من ندادم تو فقط ارث من ندادم اصلا چی کنم زندگی من وقت خراب کردی ولی ارث من بده حقمه خود دونی چی کردی تا دو سه روز دیگه بیشتر وقت میدم یا بیو قشنگونه نبزه و نامون یا همه تنید مزارم یعنی این کار کردی خب من همه چی نگم دست داره اگه تا دو سه روز دیگه منه نظر نامون اگه یعنی این کار کردی خب یعنی اون کلی بوده خب باش معلوم بود معلوم بود خداحافظ شما من کس کنم ده هیچی یعنی چه هستش یعنی چه نه سانسه شما لانه هست سی چه هستش که میرم شکایت همه دیگرمون باید حق من هم بدی من اونم ده شما شکایت کی نمی‌کنی شکایت همه شکایت من زندگی خودم نابود و بیر شکایت کی نمی‌کنی شکایت همه تو نگن شکایت می‌کنی که چه سیتم زندگی نارم سیتم تو نارم سیتم جان نارم سیتم اینو ولی بگو نه مطمئن داری که شکایت کنی وقتی من داشتم سختی چشم ایشون داخل رفاه دوری زندگی کنین الان دارم بدبختی چشم هر چی که تو دوری کشی یا دارم میکشم مقصرین الان دیتا تو بوش کشی و بوش کو ما زهرا نیگم تا تو مونه نکنی به اسم الان بوش فکر کنه نه تو دونی نمیدونم یه صورت دستار همه کلانه دوش وقت دیش نگی که مطلبه مدوری طلبه چی بی بعد گم زد طلبه چی بگم بعد گم تا صبح نخواستم تش وارد نه خاصی نخواستم دیگه بسات داری همه گولی زنی تو کی بسات داری همه گولی زنی فقط منفعت خود دادن یه بی که با ما گول زد و مثلا تو مگوله زیا ها مثلا با میخوام بابا من رسی کنی ناسنا نه با مضمون همه اصلا هیچ مضمون مانی نیست اونه بلوی خود تکلیفش اصلا معلوم نیست معلومه اصلا معلوم نیست چکر چه خودتو برن پاس کن بر هر کاری کنید معلومه حق یکی رو بیانون تو همه چی شادت ها معلومه فقط سی که حالا مو وسط معلوم نیست هیچی نه هیچی معلوم فقط چرا معلوم نیست من تا چند سال باشی با زندگی که میری چند سال چطور نشناختیش متارا 1000 بار خواست مش طلاق بسون منه بودی بچه می به اونه که بگو اگه طلاق بسونی بچه برام بزنی من همینطور من مثل تو همین کاری کردم من میرم سر کار گم طوری نی رفت سر کار کار کوری بی فقط من نیمه اصلا یابه فروختش و خوش خواهش وقتی که مامان تا هیچ اوسی که میرا تمام چکل به اسم میسه وامل به اسم میسه آوا داشت تو نه بابا چی نه من داشت تو بیا برس زندگی من داشتم بیا برس زندگی ما میگی بیا برس زندگی ما نه اصلا سیچه باش نیکی ما خود زندگی کم سیچه نیکی و سردای زندگی کم سیچه نیکی به بیابون زندگی کم سیچه نیکی داخلو که نمو زندگی کردم تو میلی هیچی نوشتی الانم هیچ بچم الانم هونه نمیاسش بیننده هستم کردن اصلا فکر نکن که همه چی ندا کشی بالا هم یه هونه نه هم هونه بالایی نه هم زمینه همه شرطی سوما یه هم آقای من میره هر درد خود زندگی کنم باید حق من بدین برای جای زندگی کنم باید حق من بدین حتی برده میره عبس
حالا به من هیچ ربطی نداره میرد میره ها میره هم میره هر چی تو داری حالا میرد هر چی تو داری من دارم. برای هونه بولوی مال میرد برای هونه زندگی هونه بولوی مال میرد برای هر جا که زندگی دست سر من فقط بردی نه اصلا خون نقشه کشی که زندگی من نابود کنی نقشه نقشه بودم اسمش نقطی تو همه چی اتفاقا همه تو خون نقشه کشین. همه تو خون نقشه کشین. اتفاقا همه تو. تا حالا خون نونستی که بودزینه داره اما حالا فهمیدی نه بدونستم اگه بدونستم خیلی زودتری کاری کردم بله یا بدونستی ها تنه بیا برسه خونه زندگی ما کو. هونه زندگی تو اصلا همه ربطی نداره همه زینه منی حتی زینه منی که بیام هونه زندگی تا سید کنم یا سید نکنم تو تو خونه زندگی است هر چی کسی فراهم میکنه ولی سیمون هیچی فراهم نکرد. اگه تو نیمه سی هم اسم فلان میشه محمد علی یا خواهی قضا بیا تاکنون تعطیلیان سر پلاسی محمد سر پلاسی
مشکا بیای اونم بابنو پیش اونم بابنو پیش نرسو اگه چند تا بین؟ خب بیا تو اصلا نگاه بیا اون ایده بابنو پیش برا بینشو پیش زنه برام پشت گوشی یه خده سیری به دروغ خدش خاموش بی خده سیری مثلا خطه کنه داشت زنگایزه گو وزاران نگو اینه راست بکن قرآن تونه یه جوری شماره می خطه مثلا میتونی خد برام یه خده سیری شو بیاد کلا کنه بینه بردش من بسه شمنه های مادرش رو تا تکلیف خواهیشون رو به چه نمیاد چه کنم درست من توی کاری بر میام خب دست چطور بعد فکر کنی الان فکر کنی دارم زد فکر کنی الان دارم زد درس کنم خب ولی واقعا همینه همینه که تو نسانه برای زینه برداری جونی رو زینه آن به حال خوش میفهمه اومده بابره همه برام هم جرای نیمه به گوشی خم شمارشه گیره اوسا توندی هست بشه انده به گوشی خم گیرهش بخوای زیاد اینش کنی بخوای زیاد جیرش بیارسی شکایت کنه باید این چه برشه بید خب بعد همه چه؟ بیدی خواهد اقل بیده تا برام خوش رو تشکیف مشخص کنه چون اوله که به دبرا شکایت کنه هم برام چشونی رو خود هم خوش رسول میونه بنام پورو پتی اصلا تو طالا پیشه که میونه بنام کن بنام حتی خود توی البالا خود چکشون قصتشون نرائه مخوا خود پیدینه خود پیدین نامه که بخوام شروع کنم اگر هم پیدین داشته بوده اصلا خرجه نمیکنم من به توی دومن بس دومن اصلا کارونه نه باید تو فکر که برای چکر فور بگم برام چه کنم برام پول پید برام چکر مردم پاس اصلا فکر بیرون چکر دینه بشاگین ارث شیخا بر شیخا خب بکو برام که شاگین من نون کو برداری کلینوری ولی خب برام داره واسه برام اصلا این زینه تا کور بود تا الان کور بی کلا برسانده تا الان پولی چطور برنامه این مدت اصلا پیش کنه این اصلا از همون اول دونست بونگش که بونگش تو برشون خودگوی برای پیجی نه اصلا این زینه نه این برام این چند ماه چند سال داره که حتی به چه وش داری یعنی اصلا نانست نه من یه بتونست همون بوده اون بونگش که برشون اصلا بیا ایده کن دقیقا شماره ندارم بگی زینه نرد کنه برد من میتونم برم به توی جر کنم باید بگی زینه نرد کنه بخواه گوشه یه گره خدا گوشه من میگیره بونگش که بیا خود بونگش که گوشه من میگیره اصلا
ایزینه نه رفت چطور است؟ تو یم بخوانی تو خوشی دونه خود ای چطور خواهد تو شماره من برام داری ها هر شماره رسیم تو خواهی بیش تا خوشی و هر جا دیش بخواهد ایده تیش ناختی شو قلبه میچن نونه نه ساعت تو چطور یعنی میری چند سال نونستی بود زیر سالا قرنستی؟ از نسیش کن راست وقتی که خود منی مدت با هم زندگی کی و به همه چین خبر داری ای تو رفتاری کنی کمی دارم حقیقت هدی کنم فجی نه دوان دیرو دارم خیلی باور نکن باور نکن الان ما چی کنم رسول؟ الان ما چطور با ایزینه کنارم؟ چطور باش کنارم؟ فعلا چی دیدون نه اصلا ایزینه من خوش مونه اجاره ناره بهش که تابلو مونه حقش گیره باز داخل هونه اجاره نبسته بود داخل هونه اجاره بود الان ده یم بخوانی شد سان دفعه چی دونی من بود تو خود هم با نصره میرس به حرفت و به رفتارت معلوم من دارم حقیقت به دیگم هر چند خوصی باید گفتم که باور نکن مثلا این زینه نمید با بالا چیزی بود بلش تا خشتین آواره بود تو تکلیفش مشخص تکلیفش هم دون نمیشه برو برش بالا فعلا مثلا برن ستوی کار کنین قصد ول بالا نبین برن نه به نفس بدبختی فقط با مال بود چطور؟ بگی سر چطور؟ چطور داره چطور نه سرن چطور؟ میخوام حسی آمده نکنم میزینه نه رفت رو من همش نفس میره فعلا شما شاید جوری توشیشون گوشیش یادم دونه شناسنامه آره دونه شناسنامه شاوه خدا همون زینه هم یکی مثل خود زد چشه الان فکر کن خود چطور زد چشه من حالا همینطوری خانونی برام شو پشت گوشی حرفی زراست تو چه؟ کی زن یه به نصرانی گو ما با زهرا بفهمی که موضوع نیست در صورتی که ما خمیه فهمید گوشی نیسته برش که حرف بزنم نصرانه قطعش کن و بوشی گو هونه رو بذار و نمامم تا به زهرا نگم که تیزی نیسته ده حالا خود دونه حالا دونه برام نونه که میدونه برام نونه که ایزی نومیره تو با این همه بدبختی درد سر الان این زینه ببینم زینه ببینم یه جوری باشه نار به تو برام ده باشه مشتا باید کنار بیام دیتری خود باید زینه کنار بیه دینه که نونی اصلا کیه دینه که یه دفعه برسام اگه زینه میره کن ما اصلا دو بخواد همه چه اعتمادی نه
نسترن کار نسترن سکو تی ترس هم نسترن راضی کنی که زینه نمیاری رو همین ترس منشونه بدبخت نکنی ولی همه کار لکرد نه دیگه ایره نبی نه بس خود ما خیدونا خود تسر کار نیست رای بیکرو نسترن میونه ما خودونو که تسر کار نیست میدونی سرکار نیست ولی من زلمه رو واقعا کارش کنم واقعا یعنی چه میدونم کسی چه کار کنه تسر سی پرونده که مثلا منو بردای مکو سی همه تو سی خاطر همه سی خاطر تو برام مثلا سی همه تو ما کار پیدا بچه ها معظم حقیقت رو بگو فقط ها نبی یکو کی بی بس خاطر مثلا دیگه حقیقت نگو بس خاطر کی همه کار لجه بس سی همه ما چه کاری دیگه خود تو برام ما چه کاری دیگه بس خاطر مثلا نرای حقیقت بگی تا چه سر وقتی دید پرونده نه تدمن دستکاری کردی که دوست سر نه دستکاری چون دستکاری کرد من نگفتم نه ولی رای خمالشون حقیقت نگی که مثلا این کارو کرده اون کمک چون الان ایسی نکنی خود کمک میکردی الان ایتونی با بکنم الان یه زندگی که میدارم الان دا برام ما برام رای بوم زندون یه دیره کوی برای آزادش رای هر کاری بشه کنین تو باید ببرو ولی تاسه منه ده لازم زینه سیان شان تاسه منه هر چی بوی بشه جانم من میتونم چقدر کار ست انجام بدم چقدر جلو برام میگیرم یا وی طرف ناسا نبره وی طرف رازی نشونه و طرف تجی بره و طرف هنده و وی جیکنه کار کن چقدر حواس من شد اینو ما خبر داشتم یکی نستانه با ما خبر داشتم یکی چکل خمه با این خبر داشتم که اسم ما وامیسه خبر داشتم یه بدبختی سر ما آبه ما خبر داشتم من خود نگوی آزادشی تا خوب حالا آزادشون خوب حالا خوبی چه چیزی یا هارو میگه برای آزادش که تا برگرده میش کنه نارم حالا دیگه تفسیر کنه تنه حداقل یاد همین رو یه پیلی چی بید تا زینه بنده خود که الان یه چند سال بده شیشه تو خودم نداشت که زرعونه داشت مثلا دست میکنه رو مکو او برو ای برای قبل دخل کشون فکر همون زده الان یه قبل تو یه رسانه کو زندگی که رمه بیامون زندگی که تو چی دونی؟ شاید همه کار کرد خودم یه زرعونه نداشت اون یکی مثل ایتونه بدبخت شده هم حالا منظور به حرفت نه یعنی بریم شیرا نه خیلی بیلی شیر ایتری برو بوشدم ما میتونم نسته کنم کارل زینتونه و زینتو بگو بوشه سرم مبرم بوشه سرم تیره برداری آرش مرا مرداشت مامونه این چند سال خنونست که کورونم برداشت ری در ری تیجی من ستات نوات هم خود خدای گوی برام زنگ برام در ری تیجی ده هیچی هم اتونی خواه فهمه سی نلا برد خدا خواه فهمه به هونه ما بخوام روون شده نه سنم بخوام روون شده هر چی بخوام شده به شکار باید خسرو نصره